سلام دوستای عزیزم، ممنون که این ویدیو رو انتخاب کردید. امیدوارم از تماشای اون و توضیحات من لذت ببرید. اینجا باغ موزه مینیاتور ایرانه و یکی از اماکن گردشگری تهران محسوب میشه. باغ موزه مینیاتور در سال 1392 شمسی ساخته شده. حدود 3 هکتار مساحت داره و هدف ساختش هم این بوده که مردم با آثار تاریخی ایران که در فهرست میراث جهانی آشنا بشن. اولین ماکتی که میبینید ارگ بم هستش که در جنوب شرقی ایران در شهر بم و استان کرمان قرار داره. ارگ بم بزرگترین بنای خشتی جهانه و شما الان این بنا رو در مقیاس 1.25 مشاهده میکنید. جزئیات ماکت های این باغ موزه واقعا عالیه. البته حدود 9 سال از ساختشون میگذره و اکثرا نیاز به بازسازی جدی دارن. ساخت اولیه ارگ بم به دوره هخامنشی برمیگرده و حدود 18 هکتار مساحت داره. به طور کلی از 2 بخش تشکیل میشه. یک بخش حکومتی و یک بخش عامه‌نشین. بخش عامه‌نشین هم شامل بازار، مسجد، حمام عمومی و کاروانسرا و در اطراف اون هم زمین‌های کشاورزی و باغات قرار داشتند. ماکت میدون نقش جهان اصفهان یکی از بزرگترین ماکت های این موزه است. بناهای مهم این میدون زیبا شامل عمارت عالیقاپو، مسجد جامع عباسی، مسجد شیخ لطف‌الله و سردر قیصریه که به زیبایی ماکت اینها رو طراحی کردند. این مجموعه بی‌نظیر در استان اصفهان قرار داره و یکی از معروف‌ترین اماکن گردشگری ایران محسوب میشه. میدون نقش جهان اصفهان در سال 1358 شمسی در فهرست میراث جهانی به ثبت رسیده. میرسیم به بزرگترین ماکت باغ موزه، یعنی بازار بزرگ تبریز. این بازار باشکوه و تاریخی از سازه‌های آجری به هم پیوسته تشکیل شده و در زمینه‌های تجاری، آموزشی و مذهبی در شهر تبریز بسیار مؤثر بوده. بازار تبریز حدود 1 کیلومتر مربع مساحت داره و به عنوان کاملترین سازمان اجتماعی بازارهای ایران شناخته شده. اینجا تخت جمشیده. تخت جمشید در 10 کیلومتری شمال شرقی شیراز قرار داره
و ساخت اون به سالهای 518 یا 520 قبل از میلاد مسیح برمیگرده. بعضی از محقق‌ها معتقدند که تخت جمشید محل اداری حکومت هخامنشی بوده و برخی دیگه معتقدند که از این مکان برای جشن‌های نوروزی استفاده می‌شده. این بنای تاریخی در سال 1358 شمسی در فهرست میراث جهانی به ثبت رسیده. پاسارگاد یا پارسه هم پایتخت امپراتوری هخامنشی بوده و در نیمه شمالی استان فارس قرار داره. این مجموعه تاریخی در سال 1383 شمسی در میراث جهانی ثبت شده. بیشتر بناهای پاسارگاد از سنگ و خشت ساخته شده و محدوده اصلی پاسارگاد که بناهای مهم هخامنشی رو در خودش جای داده حدود 158 هکتاره. نقش برجسته انسان بالدار در شمال شرقی آرامگاه کوروش کبیر پادشاه هخامنشی قرار داره. این اثر کاملترین نقشیه که در پاسارگاد باقی مونده. گنبد سلطانیه در 39 کیلومتری جنوب شرقی شهر زنجان قرار داره. گنبد سلطانیه بزرگترین گنبد آجری جهان محسوب میشه و بعد از کلیسای مریم مقدس در ایتالیا و مسجد ایا صوفیه در استانبول سومین بنای عظیم تاریخی جهان شناخته شده. اینجا هم تخت سلیمان هستش که در 45 کیلومتری استان آذربایجان غربی قرار داره. این مجموعه 12.5 هکتاری در دره سرسبز واقع شده و مربوط به دوره ساسانی میشه. از این مکان برای انجام مراسمات مذهبی استفاده میشده. این مجموعه هم شامل 3 کلیسای مهم در استان آذربایجان غربی و شرقی میشه که به ترتیب کلیسای سنت استفانوس، زرزور
و قره کلیسا رو مشاهده می‌کنید. این بنای زیبا هم مجموعه شیخ صفی‌الدین اردبیلی هستش که در سال 1389 شمسی در فهرست آثار جهانی ثبت شده. از این مجموعه بیشتر برای برگزاری جلسات و آموزش افراد استفاده می شده. نقش برجسته و کتیبه داریوش در 25 کیلومتری شهر کرمانشاه و در مسیر جاده تاریخی معروف به جاده شاهی قرار داره. این کتیبه از با ارزش‌ترین اسناد تاریخی ایران و جهان از دوره باستان محسوب میشه. لایک ویدیو و سابسکرایب چنل رو فراموش نکنید و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید.